منبر جهانی. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. برادران و خواهران عزیز و گرامی، بینندگان محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله سبحانه و تعالی را شکر گزاریم که بار دیگر فرصتی میسر شد تا در ضمن این برنامه مبارک که برای رساندن پیام واقعی دین مبین اسلام به مسلمانان فارسی زبان در سراسر جهان ترتیب شده است، در خدمت شما سروران گرامی باشیم. امروز می‌خواهیم درباره وسایل ارتباط جمعی و تأثیر آن در جامعه انسانی صحبت بکنیم. همه ما و شما می‌دانیم که امروزه عصر ما عصر ارتباطات هست و غالباً سخن از وسایل ارتباط جمعی زیاد به میان آورده می شود. در جامعه امروزی همه افراد از رسانه‌های گروهی تأثیرپذیر هستند و در واقع 1/3 اوقات بیداری ما در مصاحبت با این رسانه‌ها سپری می شود. آگاهی‌های اجتماعی در یک جامعه وقتی به صورت فرهنگی عمومی در می آید که به طور مستمر از طریق وسایل ارتباط جمعی و در مجامع مختلف مطرح شود. در جهان امروز 4 عامل تاثیرگذاری بر روی انسان از اهمیت بالایی برخوردارند و به طور مداوم مؤثر بودند و افراد از آنها متأثر شدند. این 4 عامل عبارتند از خانواده انسان، مدرسه، گروه همسالان و وسایل ارتباط جمعی. یعنی شخصیت انسان در این 4 جایگاه مهم تأثیرپذیر هست و می شود که مسیر زندگی یک شخص را تغییر داد. بررسی مباحث نظری و آرای صاحب نظران در زمینه ارتباطات نشان می‌دهد که اثرات وسایل ارتباط جمعی بسیار متعدد و متنوع می‌باشد، به طوری که نقد و بررسی این اثرات پیچیده است و حوزه تأثیر آن نیز قلمرو بسیار گسترده می‌باشد. طبق نظرات بعضی از صاحب نظران، وسایل ارتباط جمعی دارای چنان قدرتی هستند که می‌توانند نسل تازه برای اولین بار در تاریخ انسانیت پدید آورند، نسلی که با نسل‌های پیشین خود بسیار متفاوت است. طرفداران این دیدگاه قدرت رادیو را با بمب اتم مقایسه می‌کنند که از آن می‌توان در راه خیر و در راه شر به شکل عجیبی استفاده نمود. برای واضح شدن این مسئله لازم است که خدمت شما عزیزان عرض بکنم. به طور مثال امروز می‌بینیم که تقریباً شاید بیش از 90% از جوانان مسلمان در کشورهای اسلامی و یا میتوان گفت بیش از 90% از جوانها در اکثر کشورهای دنیا، چه اسلامی و چه غیر اسلامی، از هالیوود متأثر هستند. این مرکز فیلمسازی در آمریکا که بر اساس سیاست‌های صلیبی و بر اساس سیاست‌های
اسلام ستیزی در آنجا فیلم ها و سریال ها و برنامه های کارتون برای اطفال ساخته می شود که همه این برنامه ها، همه این فیلم ها و همه این سریال ها در راستای تغییر افکار عمومی جهان، خاصتا نسل جوان می باشد. امروز ببینید که حتی تلویزیون های کشورهای اسلامی هم به خاطر نداشتن مواد فرهنگی که بتانن برای بیننده خود تقدیم بکنن، مجبور هستند که از همون فیلم هایی که در هالیوود ساخته می شود و هر فیلم آن پیام دارد، پیامی در راستای نابودی افکار ما، در راستای نابودی دین ما، در راستای نابودی ایدئولوژی و عقیده ما، همین فیلم ها را برای ما دوباره پخش می کنند، به شکل مجانی خدمت می کنند برای کفار. پس می شود که یک نسلی را توسط همین وسایل ارتباط جمعی، توسط رادیو، تلویزیون، توسط فیلم، توسط این مسائل تغییر داد. شاید بسیاری از بزرگترها، پدران و مادران ما به یاد داشته باشند که مثلا در زمانی که آنها بچه بودند، در زمانی که آنها به سن سال ما بودند، فساد اجتماعی خیلی کم بود، در جامعه خیلی مردم به هم دیگر محبت داشتن، خیلی در بین خانواده ها رفت آمد، مودت زیاد بود. امروز چرا این مشکلات در جامعه ما پدیدار شده؟ چرا این محاسنی که وجود داشت از بین رفته است؟ به خاطر تاثیرپذیری نسل ما از همین وسایل ارتباط جمعی که در راستای فاسد کردن ما، در راستای از بین بردن اخلاق شبانه روز توسط یهود و نصارا کمک میشوند و فعالیت میکنند. از آنجایی که جوانان و نسل جوان ما علاقه توجه بیشتری به استفاده از رسانه‌های شنیداری و دیداری نظیر فیلم‌های سینمایی و تلویزیون و وسایل صوتی دارند، آنها بیشتر از این گونه وسایل آسیب پذیر میباشند. اثرات و کارکردهای منفی وسایل ارتباط جمعی را خیلی سریع خدمت شما عزیزان به شکل نکات بیان میکنم که از آن جمله میتوان بازداشتن از کارهای تحصیلی. امروز ببینید که جوانهای تحصیل کرده نسل ما، خیلی از جوانهای تحصیل کرده نسل گذشته ما در مسائل علمی ضعیف هستند. نسل گذشته هم و غمش تاثیر علم بود، نه رادیویی بود، نه تلویزیونی بود، نه سینمایی بود که افکار جوانان را مشغول بکند. امروز نسل جوان بیشتر اوقات خود را به جای تحصیل علم به این وسایلی میدن که اگر که به شکل منفی مورد استفاده قرار بگیرد، سبب تباهی جامعه میگردد. ارائه صحنه‌های خشونت‌آمیز و روابط خشونت‌بار. امروز قتل‌ها، دزدی‌ها، آدمکشی‌ها اکثراً الهام گرفته شده از صحنه‌های فیلم‌های هالیوود و بالیوود هست که این صحنه‌ها را به تصویر می‌کشند و کاپی همون اعمال اجرامی را در جوامع اسلامی می‌بینیم که جوانان ما متاسفانه انجام میدن. جریحه دار کردن عواطف کودکان. امروز ببینید فیلم های کارتون ساختن که در آن زنها با لباس غیر لایق، با بازوهای برهنه، با رانهای برهنه ظاهر می شوند که می خواهند اطفال ما را از خردسالی این چیزها را برایشان عادی جلوه بدن که فردا اگر بزرگ شد در مقابل خواهر خود، مادر خود، همسر خود، در مقابل زنان مسلمان هیچ گونه حساسیتی نداشته باشد و این افکار را در مغز او در سن خردسالی اینها کشتند. سوق دادن زودرس به طرف زندگی بزرگسالان. در گذشته شاید جوانی به سن مثلا 10 ساله 15 سالگی میرسید، از خیلی از مسائل زندگی اطلاع نداشت. امروز میبینیم که اطفال خردسال به سبب همین رسانه هایی که این یک جنبه منفی آن هست، میبینیم که خیلی از مسائلی را در انگامی یاد میگیرن که نباید یاد بگیرن. خلق نیازهای کاذب هم یکی از اثرات منفی این وسایل ارتباط جمعی است. رابطه با جرم و جنایت، طوری که قبلا هم ذکر کردیم، برانگیختن حالت تهاجمی. ببینیم که یعنی بیشتر جوانان به فیلم هایی که در آن اکشن باشد یا جنگ باشد توجه بیشتری دارن. محدود کردن قدرت ابتکار و خلاقیت، به جایی که طرف برود بشیند فکر بکند، به دنبال فیلم و به دنبال این مسائل میگردد.
تسخیر ذهن کودکان که گفتیم خیلی مهم است که کودکان ما را از این سن و سال میخوان تسخیر ذهنی بکنن و فردا بر علیه اسلام و بر علیه مسلمانان از آنها استفاده کنند. بیگانه ساختن کودکان و نوجوانان با مطالعه، وقتی را که باید مطالعه بکنن میشینن پای تلویزیون یا افلام کارتون یا فیلم های سینمایی نگاه میکنن. بی تفاوت کردن کودکان و نوجوانان نسبت به دردها و رنجهای انسانی، رواج رفتارهای ضد اسلامی و اخلاقی و اجتماعی از طریق مشاهده و یادگیری توسط کودکان. امروز در بعضی از جوامع متاسفانه اگر که از یک کودکی بپرسی که اسم پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و اسم جد ایشان را بگو، بلد نیست. اگر بگویی که اسم 4 نفر از خلفای راشدین را بیان بکن یا عشره مبشره را بیان بکن، بلد نیست. اما اسمای بازیگران فیلم های سینمایی را کاملا حفظ است. همچنین نادیده گرفتن قید و بندهای اجتماعی یکی از اثرات منفی وسایل ارتباط جمعی است. ایجاد درگیری ذهنی در کودکان به علت تماشای فیلم هایی که مخصوص بزرگسالان هست، ایجاد ترس و کابوس های شبانه برای اطفال، کاهش مدت زمان خوابیدن کودکان، مسخ کودکان و فرو رفتن آنها در دنیای تخیلی. اکثر این افلام کارتون این مرض را دارد که کودکان را در دنیای تخیلی میبرد. افزایش حالت انفعالی و بی‌تفاوتی، شستشوی مغزی که همون افکاری را که از طریق کتاب، از طریق مجله نمیتوانند در ذهن مسلمانان فرو ببرن، از طریق افلام کارتون در ذهن کودکان ما جای میدن که فردا اگر بزرگ شد در کتاب خوان، در مجله خوان، براش خیلی عادی باشد. تهدید سلامتی جسمی و روانی و رفتاری کودکان. پس اثر وسایل ارتباط جمعی خاصتا تلویزیون بر رفتارهای کودکان و نوجوانان زمانی به حد اکثر میرسد که بر ارزش‌ها و دیدگاه‌های مورد نظر در برنامه‌ها پی در پی تاکید صورت بگیرد. در مجموع همین وسایل ارتباط جمعی میتواند آثار و کارکردهای مثبت زیر را نیز داشته باشد اگر توسط انسانهای مسلمان مورد توجه و استفاده قرار گیرد و از همه اینها وسایلی که امروز دشمنان اسلام برای نابودی اسلام و مسلمانان از آن استفاده می‌کنند میتوان آن را در راه نشر و دعوت اسلام استفاده کرد. همین تلویزیون اگر که ما همت بکنیم، تجار مسلمان، علمای مسلمان، حکام مسلمان همت بکنن همین وسایل ارتباط جمعی، همین رادیو و تلویزیون را در راستای نشر دعوت اسلامی استفاده بکنن، می شود که نسل ها را تربیت کرد و آنها را به راه فوز و فلاح و رستگاری هدایت نمود. نظام اسلامی وسایل ارتباط جمعی اسلامی خاص خود را دارد. یعنی ما نمیتوانیم در نظام اسلامی افلامی را، برنامه‌ای را که در نظام‌های کفری خارج از دایره حدود و چارچوب و مقررات اسلام ساخته شده است مورد استفاده قرار دهیم. وسایل ارتباط جمعی اسلامی وسایلی است موحد، وحدتگرا، مستقل، آزاد، راستگو، حقگو، پرمعنی و معتبر و با اطلاع و خواندنی که با دید جهانی برای احتیاجات و راهنمایی امت اسلامی و رشد سالم فکری و اطلاعاتی افراد منتشر و توزیع می گردد. مفهوم امت بالاتر از مرزهای ملی و حدود سیاسی است. جامعه اسلامی یک مفهوم دینی، سیاسی، اقتصادی و فرهنگی و اجتماعی است. فقط در جامعه اسلامی است که ما می توانیم همه انسانها را در زیر یک چتر و با یک هدف و با یک شعار جمع بکنیم. چرا گفتیم که وسایل ارتباط جمعی مهم هست و با دعوتگران و علما و مسلمانان باید از آن استفاده کنند؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث شریف می‌فرمایند بلغوا عنی ولو آیه، هر آنچه از من آموختید آن را برسانید ولو اینکه یک آیه از قرآن کریم باشد. پس وظیفه ما به عنوان یک مسلمان، به عنوان یک دعوتگر، هر مسلمان دعوتگر از فرق نمی کند حتما عمامه به سر داشته باشد انسان و یا مبلغ باشد یا عالم خیلی بزرگ باشد، نه، هر کدام ما مبلغ هستیم، هر کدام ما دعوتگر هستیم. پس باید این وظیفه خود را به بهترین وجه انجام بدهیم و در راه نشر دین مبین اسلام زحمت بکشیم و از وسایل ارتباط جمعی با قدرت تمام
استفاده کنیم. در پناه حفظ پروردگار متعال باشید و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدایا دین تو توحید و سنت که خالص باشد از هر شرک و بدعت، نشاید جز به آستان تو سجده، نزیبد جز بر تو اشک ذلت. پیام دین حق از تاج منبر بیفشاند جهانی بذر شوکت، شکست هر بت و هر بت نمایی، نماد عزت دین است و دولت.